شده من ببینم دولت‌های خارجی میرن چی وای نمیکنن برای همین تبابتی گفته دیگر چی کار نمیکنن. دوستان عزیز این گیاهی‌های شفابخشه که ما داریم اون چیزی که من خودم میفهمم چیزی که وسطی که من که طبیب دیگر نیستم پدرم گفته است مادرم گفته است از آدمای دیگر وای کردیم همین درست برای نمیمونیم همین باور بکنید میلیون ها آدما را صاحب مبلغ میکنن 1 کیلوگرم خوک حاضر در داخل تاجیکستان 50 سومون 1 کیلوگرم با قاق زردالو برابر صادرات یک ناحیه اش 1,500 تن صادرات کرده است از هم کو جنگل میچینن یارا صاحب کار میکنه 50 سومون یکی چقدر جنگل های ما و چیزی طبیعی یا که دیگر علفا وای داریم ریشه طلایی میگیم زلطای کار میگیم دیگر میگیم آدمی دنیا دا جنشین گفته وای کرده ایستادن آورده ایستادن مردم همین قدر همین مردم ما میرن چوبی قاقا گرفته آورده مینوشان همون احمدی پیشتره یکی پول باور میگه ده ها ممکن چند تا شما هم خشتگی هستید در اونجا مبلغ میمونن پیشان میکنن همین پاکت میکنن دیگر میکنن همین قدر پیشان میکنن که تمام مرده را زنده میکنن لیکن در اصل بیزنس است هیچ چیز دیگر ندارد اون که این ریشه طلایی طبیعی است دیگه طبیعی آن را وای کرده درست کرده یا طرز استعمالش یا طرز وایش مردم ما فقط در شاکی های اسپریتی میاندازن و پیشکش میگن این وای نداشت آلیوا کار کرده ماده کار دیگر هست من آن چیزی که رفته ایستاده است بسیار حال در دنیا از خیمیا بیرون برآمده ایستادن داروهایی که از خیمیا حد گوناگون تور میکنند بیرون برآمده است جمهوری مردمی چیده بیشتر مردم با چیزهای طبیعی وای میکنند با گیاه خیمیا که قریب نمیتونه بامبوک چی است بامبوک میگه خیلی چوبای خانه ها میمونن وای میکنن بامبوک من خودم شاهدی دیده بودم در وقتی که سرارو وای بودن اینقدر دارو اینقدر اوکال و دیگر برای شمال کشیدگی منوید وای فایده نکردن 1% را از بامبوک من گرم کردنی برای زونایی وای تمام همین من جاری کردم تاجیکستان ده آوردیم بعد دیگر بچه ها بیزنس کردن یاد گرفتن از یاد این هم یک به خیمیا به اوکال به نارکوتیک به یک چیزی وای دارو چی میگم نارکوتیک وای آنتیبیوتیک دیگر تمام همین وای میکنن yok در میگرونن وای مثل سیگارت داری همون قطعی وای میکنن یک مراتب یا 2 مراتب تمام دیگر یکون چی نیست اساسا همین جا وای میکنن شمال کشی و اون چیزی که سر و دیگه وای میکنن شما تو کوتا میدونید نه دارو نه تبلیغ نه دیگر نه خراجاتی زیاد ما داریم بسیار گیاهای شفابخش داریم حاضر باید دکن وای میکنیم برای چی ببینید شیرین بیا ریشه شیرین بیا صادرات کرده ایستاده خدمات تبلیغ کرد ژاپنیا داروی بهترین برای تعابت جگر چرا ما نمیکنیم برای آن نمونیم ریشه شیرین کمال صدها تانه صادرات میکنیم جمع آوری میکنن برای چی خدمات دارو و استعمالش در داخل وای نکنیم در خانه ها تولد میکنن بعد مکتب روی کشید بعد میراد وای میکنن و بینید اونج بالا دا من گفتم که 270 چند هزار مکتب رفتن اینجا میگیم که 240,000 این فرقیت و چیزهای وای هست بینیدان شما را در 1 سال لیکن وضعیت مخصوصا کودکان نوتولد نوزاد بسیار وضعی و تشویش آور است نداریم طبیبان نداریم جراحان کودکانه کم انگشتشمار
ها محترم وزیر همین 100 چند تا جراح داریم 270,000 کودک یک سال در تولد میشه چی هستی؟ هیچی تامیناتی بعضا شهر نایادا نیست شنید مادران وای میکنن اینجا رحمت با مادرای تاجیک در گفتن در کار که سلامتیشون کمتر با قوتر هست و تولد سالم بیشتر است راستش گفتن در کار این خدمت یکان کس نیست این خدمت خیلی مادران است این پرابلم است در یک وقتی وزیرات تیز عوض شدن من پردگاه پیشنهاد کردن هر راه واسطه وقتی ما هم اختصار کردیم حتی دانشگاه عالی ده دانشگاه خیلی دولتی دم بودن و همین چیزها را ما کم کردیم و دیگه سوال دادیم سام اما ما هم کلانسال دوام میکنیم کلی مرکز جمهوری کسالخانه جمهوری کودکانه کلی پژوهشگاه‌های و در ولایت‌ها ولایت ختلان 4 میلیون زیاد میشه نداره اهمیت جدی دادم اون ما شما کودک نبودیم از زمان اما حیات مبارزه شامل است همون حد پاچاک زده دست زده یک علاج کرده تا این روزا برآمدیم نه لیکن با کمک طبی هم در کار مثلا با مادران مثلا با کودکان نوتولد اونا که زبان دارن میگن که اینجا در میکنن اونجا میکنن دیگر کنن اونا که زبان ندارد چی میفهمونه اونا اگر متخصص نباشد طبیبی همون ساحه نباشد کی میفهمد هم برادر میفهمید طبیبای کلانسال شما دیگر ساحه میفهمید کودک نه و من یک مهلت معین ما همین چیزا از مد نظر دور کردیم از خود روبراتی وزارت سر کرده ساختارهای تا پایان همه ندادیم خیلی کودک خیلی نور کودک با تولد میکن اینا درست در همین پروسس های جهانی شوی شنید در همین پروسس های جهانی شوی در این پروسس اگر ما 20-25 میلیون میشنیم با خوبتر بود حتی برای تامین امنیت دولت این خوبتر و بهتر بود تاجیکستان همین زمین همین آب همین خاک تا 50-60 میلیون اهالی را خورانده پوشانده میتواند جدی مشروع شد